با برنامه اخباری آزادی خوش آمدید که به طور مستقیم پخش می شود. دوام 15 دقیقه من مومین احمدی با شما خواهم بود. امروز 7 اپریل است. نگاه به سرخط خبرها. گروهی از شهروندان تاجیکستان در عربستان سعودی درماندند. زائران میگویند یک شرکت ازبکستانی آنها را به کعبه آورد ولی برنمیگرداند. جوانی که سری وقت برای خدمت عسکری حاضر نشد بر عوض 36,000 سامانی از جوابگری رها می شود. در موسم نوی بوزکشی همان و اسب‌های مقامداران و تاجران تاجیک پیروزی به دست می آورند. داخل وقت 2 جا میگیرن 3 جا داخل وقت نمیشود. برنامه را با خبر خراب شدن چایخانه تاجیکی راحت در کیف از حمله روزی گذشته روسیه به اوکراین آغاز میکنیم. با وجود تلاش‌های جامعه جهانی برای آتش‌بس در اوکراین، روسیه حمله به همه شهرهای این کشور را ادامه می‌دهد. روز 6 اپریل در چنین حمله مکان دوست داشتنی تاجیکان در کیف نیز کارناشی هم شده است. همکارم میرزانبی خالقزاد گزارش می‌دهد. چایخانه تاجیکی راحت در پایتخت اوکراین در حمله موشکی روسیه روز 6 اپریل قسماً ویران شده است. چایخانه راحت. چند تاجیک مقیم کیف در صحبت با رادیو آزادی گفتند که چایخانه کارناشایم شده است و درهایش را برای مشتریان بسته است. به گفته آنها چند موشک روسیه به اطراف چایخانه افتاده تیریزه‌های آن را شکست و داخل بینا را خراب کرد. صاحب چایخانه گفت در زودترین فرصت دوباره کاریان آغاز خواهد شد، ولی نگفت که از این حمله چقدر زیان دیده است. بار اول نیست که این چایخانه زیان می‌بیند. ماه فوریه در چنین حمله چایخانه راحت سوخته بود. چایخانه راحت با پیشنهاد طعام‌های ملی در مرکز کیف یک مکان معروف برای تاجیکان مقیم اوکراین و بعضی از ساکنان محلی دانسته می‌شود. برای تا 100 مشتری جای دارد. در عکس‌ها در شبکه‌های اجتماعی دیده می‌شود که سفارت تاجیکستان در اوکراین نیز اکثر چاره‌بینی‌های فرهنگیش را در همین چایخانه می‌گذراند. تاجیکان مقیم کیف میگویند سرنوشت این چایخانه راحت شبیه چایخانه همنامش در دوشنبه نخواهد بود و روزهای نزدیک بازسازی و درهایش برای مشتریان باز خواهد شد. ادامه برنامه. یک گروه از شهروندان تاجیکستان که طریق شرکت‌های ازبکستان به حج عمره رفتند میگویند که فریب خوردند. با گفته زائرین شرکت برای 14 روز آنها را به عربستان برد ولی 20 روز گذشت و بلیط بازگشت را نمیگیرد. عین همین شکایت از خود شهروندان ازبکستان هم میرسد. مولا رجب یوسفی با تفصیلات بیشتر. من همین گاستین سبا سنی 18 مارس اومدیم. باید یک دویم اپریل ما میبرفتیم. من همین روز 6 میشد 7 میشد همه به همه هوا بلیطو من نمیگیرم. امروز میگم پگه میگم فردا میگم بعد این گفتن که 16 بلیط میگیریم. میگم پلو ما وزارت هست مختوان گیریم بلیط برویم. میگم که پول نمیتیم بلیط نیست. اینها زائران تاجیک هستند که به گفته خودشان برای ادای حج عمره رفته در عربستان سعودی سرسان شدند. به گفته مؤلف نوار آنها را شرکت ازبکستانی اخیتور بر عوض $1400 به حج برد. از تاجیکستان بیش از 40 نفر طریق این شرکت به حج عمره رفته حالا در شهر مکه بند ماندند. تلاش های ما برای صحبت با نمایندگان شرکت تا این دم بی نتیجه بود. آنها به زنگ و پیام های ما پاسخ ندادند. سرنوشت زائران ناروشن است. من قودم سرسون سرگردان. من اما قمو قودماس هم سرسون سرگردان میگم. من قودم سرسون ضعیفو در اینجا مارد کام دایم بیرون. بعضی از زائران میگویند که در شهر مکه از مهمانخانه به مهمانخانه میگردند ولی جای دقیق ندارند. مؤلف این نوار میگوید برخلاف وعده شرکت راه بلد ندارند و مجبورند از حساب خود گردند و خرج کنند. اینها گروه دیگر زائران از تاجیکستان و ازبکستان هستند. میگویند که آنها را شرکت جت تریول ازبکستان به حج برده در کوچه پرتاب و برایشان اقلا خوراک نمیدهد. نظر نمایندگان شرکت معلوم نیست.
با سبک شدن قاعده‌های ورود به عربستان، شماره داوطلبان حج عمره از کشورهای مسلمانی از جمله تاجیکستان زیاد شد. مقامات تاجیکستان بارها از مردم خواستند که به واسطه شرکت‌های رسمی روند. بعد سفر آنها درک میکنند که متاسفانه فریب خوردند و با اعلان‌های در بیشتری موارد بر دروغ شرکت‌های سیاحی کشورهای خارج متاسفانه باور کردند. تاکید مقام وکالتداری دولتی در ساحه دین همین است که هموطنان ما سفرهای حج و عمره خود را توسط شرکت‌های وطنی و مقامات وکالتداری دولتی عملی نمایند. در تاجیکستان 2 شرکت و هم کمیته دین خواهشمندان را برای ادای حج عمره به عربستان سعودی می‌فرستند، اما ساکنان برتری می‌دهند که به واسطه ازبکستان سفر کنند. ارزان بودن نرخ دلیل اساسی سفر به واسطه ازبکستان گفته می‌شود. مولا رجب یوسفی، رادیوی آزادی، دوشنبه. یک جوان از ناحیه ظفرآباد ولایت سوخت با اتهام سرکشی از خدمت حربی هم جریمه شده است و هم باید به ارتش برده شود. پیشتر والدین نوروز نورزاده بر رادیو آزادی از شکنجه شدن پسرشان شکایت کرده بودند، ولی از روی این حالت یگان مسئول شعبه کارهای داخلی این ناحیه به جوابگری کشیده نشده است. وکیل مدافعش میگوید موقع زیرحمایه‌اش این است که برای برقرار کردن عدالت تا زینه‌های بالایی مراجعت خواهد کرد. فرزان محمدی تفصیلات بیشتر دارد. دادگاه ولایت سوخت روز 2 اپریل در مرحله بازنگری حکم نوروز نورزاده آن را به تغییر گذاشت. 2 ماه پیش رئیس دادگاه ناحیه ظفرآباد این جوان 22 ساله را برای سرکشی از خدمت حربی 36,000 سامانه جریمه بسته بود. برای 2 ماه در بازداشتگاه بودنش قسمی از این مبلغ را کم کردند. سود ندارم آمده گفتن که اوز سودیت دیده شده هم کارو تا گفتن اشتراک جریمه سودیم خدمت نمیبرند. اما طلب شما چی بود؟ ازود است سفید کرده شود سودیم نشم به خدمت حربی را میکنیم. شما در عریضه شکایتتون همیخیل نوشتید در و یک کساتسیونی همیخیل نوشتید. الکترون از بالای این سودم و سودی بالای با شکایت میبرید برای سفید شدن تو؟ بله. همین از امکان سپردن این مبلغ از نگاه شرایط شما هست یا نیست؟ نیست آخر. من هم دیده بودم رفتم خیلی گریف که آچه بسیار لطکوبم کردم. شب پیدنم گفت فوتبال باریم این طرف یکتاش این طرف میزندم بایش با این طرف میزند. والدین نوروز نورزاده روز 31 دکبر سال گذشته به رادیو آزادی گفته بودند که پسرشان 8 دکبر و بعد بازگشت از روسیه در گذرگاه فاتح آباد آیبک بازداشت شد. به گفته آنها فرزندشان را به شعبه کارهای داخلی ناحیه ظفرآباد فرستادند و آنجا یک شب لطوکوبش کردند، ولی نه در زینه اول دادگاهی و نه در مرحله شکایت کساتسیونی عاملان آن حالت به جوابگری کشیده نشدند. یگون نتیجه نگیره. نه چورش دیدن یگون چه زدن ما ایویست در آورده همون ملیسه خونه ظفرآباد ناحیه ظفرآباد. باز همون بچه‌ها کار کرده بسیار. ساسا میونم غم می‌کردم میونم. اینقدر دویدن نمیتونم. بعدش با اکنون شما میخواهید که همونها باید به جوابگری کشیده شود؟ بله. بسیار دشنامه‌ای بد کردم برای حالا این خانواده و هم وکیل مدافعش عزم دارند به زینه‌های از این هم بالایی دادگاه مراجعت کنند تا نوروز نورزاده سفید کرده شود و ماموران شعبه کارهای داخلی ناحیه ظفرآباد به جوابگری کشیده شوند. با حکم ناحیه ظفرآباد علکای وای هم باید جریمه سپارد و در اساس قانون جمهوری تاجیکستان درباره عهدهداری عمومی حربی و خدمت حربی ادا کردن خدمت حربی به او نیز واگذار کرده شده است. آنهایی که برای
صادر کردن جنایت با حکم سود از آزادی محروم شده اند از دعوت به خدمت حربی آزاد کرده می شوند. از این لحاظ هم نورزاده نوروز برای شکایت کردن به سود زینه بالایی یعنی که مرحله نظارتی موقع خود را بیان نموده است. این بازداشت و شکنجه و جریمه شدن نوروز نورزاده در حالی است که به گفته خودش و هم نزدیکانش او نیتی فرار از ارتش را نداشته است، بلکه از ناچاری برای کار به روسیه رفته بود. حالا هم می‌خواهد آن نیتش را عملی کند، ولی تنها در حالی که دادگاه او را حق برآورد. شکایت‌ها از شکنجه در تاجیکستان سالهای گذشته نیز ثبت شده است. در بعضی موارد کارمندان نهادهای قدرتی برای شکنجه جزا می‌گیرند، اما در حالت‌های دیگر کسی مجازات نمی‌شود. تاجیکستان به سبب بدرفتاری و شکنجه گمانبران در بازداشتگاه‌ها همیشه تنقید می‌شود. فرزا محمدی، رادیو آزادی، شهر خوجند. برمیگردیم با یک موضوع دیگر. بزکشی از کمترین مسابقه یا مراسم در تاجیکستان است که قانونی تنظیم رسم و اینها آن را محدود نکرده است. این معرکه هم اکثرا جولانگاه اسبانی منصبداران و تاجران تاجیک شده است. در ولایت ختلان هم در جشن نوروز معرکه بزکشی برگزار شد و اکثر اسبانی که در این پایگاه حضور داشتند از نزدیکان امامعلی رحمان پرزیدنت تاجیکستان بودند. همکارم کیومر سیاتات در این باره گزارش تهیه کرده است. در سبقت‌های بزکشی اسب منصبداران و شخصان نزدیک بر رئیس جمهوری تاجیکستان نیز شرکت می‌کنند. باشکو و شاهین لقب دو اسب انوشیروان پسر رستم امامعلی و نبیره امامعلی رحمان در نبردهای چاواندازی امساله بیشتر از دیگران نامبر شدند. سال گذشته دو اسب او با نام‌های آرزو و سپارتاک نیز شرکت می‌کردند. در سبقت بزکشی امسال حاجی اکبر چوانداز جوان از شهر حصار اسب‌های نبیره پرزیدنت رحمان را به میدان برآورد. در سبقتی که اول ماه اپریل در پیوند به عید نوروز در ناحیه کوشانیان برگزار شد، اسب‌های نزدیکان پرزیدنت و منصبداران دیگر تاجیک جایزه‌های زیاد گرفتند. شارح بزکشی اعلام داشت که اسب اسماعیل محمد ظاهر نبیره دیگر امامعلی رحمان با لقب ریمبو برنده شده به چواندازش همچون تحفه گاو و اشتر و پول دادند. همچنین از اسب‌های طاهر نقشوف پسر امرالدین نقشوف خواهرزاده همسر پرزیدنت امامعلی رحمان و مدیر شرکت استخراج طلای نقش و فتح الله صاحبوف پسر حاجی شریف صاحبوف خدای پرزیدنت نام برده شد. هرچند دارایی منصبداران و نزدیکان امامعلی رحمان معلوم نیست، چاواندازها ارزش یک اسب بزکشی را از $50,000 بالا میگویند. یک منبع از مقامات ولایت ختلان گفت که سبقت بزکشی با تشبث اسماعیل محمد ظاهر نبیره امامعلی رحمان گذشت. اسماعیل محمد ظاهر مالک شرکت ایم گروپ سبقت‌های بزکشی را تشکیل و نوارهایشان را پرره در شبکه‌های اجتماعی نشر می‌کند. تماشابینان نام سازمان دهنده سبقت را نمی‌گیرند، ولی آنها را شخصان زور می‌گویند. منظورشان از زور یعنی صاحبکار و منصبدار. این همین زورا اگر که بلد کنه تمام کنه هر طور همین نوروزی نمیشه. این راننده انتظار انجام سبقت بزکشی است. اسب‌ها را برگردانده به ناحیه یاوان میبرد. میگیرن یخی وقت 2 جا میگیرن 3 جا یخی وقت نمیشه. این راننده از گفتن مالکان اسب‌ها خودداری کرد، ولی چاواندازها گفتند که اسب منصبداران را با ماشین‌های مخصوص به سبقت‌ها میبرند. در شبکه‌های اجتماعی زیاد گفته می‌شوند که صاحبان این جانوران آنها را با بادام و پیسته و خوراک‌های مخصوص پرورش می‌کنند. جایزه‌های بزکشی در ناحیه کوشانیان 4 خودروی برقی، 50 اشتر، گاو و پول بود و بیشتری آنها را چاواندازهای اسب‌های منصبداران و افراد نزدیک به خانواده پرزیدنت صاحب شدند. در تاجیکستان هر سال از میانه‌های زمستان تا میانه‌های بهار بزکشی تشکیل می‌شود. برنامه با پایان رسید. سپاس که ما را همراهی کردید. خبرهای از این بیشتر را در سامانه آزادی آرک و صفحه‌های ما در فیسبوک و اینستاگرام، تیک تاک و تلگرام و یوتیوب و ایکس و ادنکلاسنیکی پیدا کنید. تا برنامه‌های دیگر، خدا نگهدار.